یه نعمت‌های فراتر از ایناست، با حواس ظاهری درک نمیشه. فرض کنید دو دوستی که به هم علاقه دارند، علاقه به همدیگه رو که با چشم نمیبینن، با هیچ حسی درک نمیکنن، اما این که درک میکنه طرف او را دوست داره، خیلی ارزشش بیشتر از خوراکی است که با هم میخورند، یا مثلا منظره است که تماشا میکنن، یا لذت دیگه. همین که احساس کنه دوستش میده. اینها بعضی که همه این نعمت‌ها را دارند، وقتی احساس میکنن خدا دوستشون میداره، خدا از اونها راضی است. از مرحوم آقای بهجت نقل میکرد که اگه که سلاطین میدانستند که نماز چه لذتی داره، دست از سلطنت میکشیدن برای اینکه این لذت رو درک کنه. تا آدم خودش نچشیده باشه همچه حرفی نمیتونه بزنه. بله، برای اینکه محبت خدا رو کسب کنیم، از کردیم راه‌های مختلفی وجود داریم. ساده ترین راهش که برای همه میسر است، در روایات اینها هم تأکید شده، به انبیا سفارش شده که از این راه با مردم رو وادار کنید، نشانشون بدید که محبت خدا رو پیدا کنند. فکر درباره نعمت‌های خدا و ما هر لحظه هر طرف بخوایم نگاه کنیم، هر چی بگیم، هر چی بخوریم، هر جا رفتار کنیم، همه این اندامان در اختیار ماست. هیچ وقت حساب نمی کنیم چقدر نعمت جمع شده تا یک کلمه حرف بزنم، تا یه جرعه آب بتونم بخورم. همه این نعمت ها از خداست. هرچی بیشتر بشناسیم و فکر کنیم، طبعاً به بخشنده این نعمت ها بیشتر محبت میده. چند بار نشستیم فکر کنیم خدا چقدر به ما نعمت و این نعمت ها چقدر میارزه. کسی که این نعمت ها رو به ما داده چقدر باید دوستش داشته باشه، چقدر بیشتر از اون کسانی که یه وقت کمک مالی به ما کردن و یه راهنمایی کردن یا یه خدمت دیگری به ما کردن، چقدر بیشتر باید دوستش داشته باشه. ولی تازه این محبتی که پیدا میشه، این محبت ذاتاً به خود نعمت تعلق میگیره، چون خدا این نعمت رو به ما داده، خدا همراه دوست. اما کسانی هستند یه محبت‌هایی دارن از این بالاتر. اینجا مرکز مقاومت است.